سلام، حسین جندقی هستم، نوازنده، مدرس موسیقی و آهنگساز. چند وقتی نبودم تو یوتیوب، یه خورده فرصت نداشتم برای اینکه بخوام ویدیو بسازم، چون ویدیو ساختن تو یوتیوب اوقات فراغتم رو در واقع باهاش پر میکنم و اینا بعضی وقتا. و الان بعد از 2 سال و نیم تقریبا برگشتم که ویدیوها رو ادامه بدم. امیدوارم که این فرصت ادامه دار باشه و بتونم ویدیوها رو تا سطح خیلی خوبی ببرم جلو. خب الان چیزی که میخوایم امروز با هم دیگه کار کنیم، در واقع درسی که امروز با هم دیگه داریم ویدیوی هفتم یا درس هفتم ریتم خوانی، وزن خوانی و یا هر اسم دیگه‌ای که بهش بدیم. تو کتاب‌های مختلف چیزای مختلف نوشتم، مثلا دید خوانی. یه بار دیگه تکرار میکنم، این مختص گیتار، تار، ویولون، پیانو، آواز و هیچ چیز خاصی نیست. تمام نوازنده‌های موسیقی از این ریتم خوانی میتونن استفاده بکنن. حالا تو ویدیوهای بعدی نشون میدم نمونه‌هاشو که چه جوری میتونن تمرین بکنن. خب بریم سراغ تمرینامون. تو درس‌های قبلی ما تا نوت دولاچنگ اومدیم جلو. دولاچنگ ساده البته. یعنی مثلا 4 تا دولاچنگ کنار هم. اما فیگورها یا حالتهای مختلفی از دولاچنگ و ترکیبش با چنگ، سیاه نقطه دار، چنگ نقطه دار و تمام نوت‌های دیگه وجود داره که بیشترش باید تمرین بشه. چون اینا وقتی توی قطعه به وجود میاد، یعنی مثلا وسط یه آهنگ هستید دارید تمرین میکنید و این به وجود میاد، اگر از قبل روش مسلط نباشید تو اون لحظه خیلی کارتون سخت میشه و حتی در بیشتر مواقع یاد گرفتن همون وزن‌خوانی تو همون لحظه برای بعضیا نشدنی میشه. باید چیکار کنید؟ پس اینا رو باید از قبل تمرین بکنید. حالا میخوام امروز 2 تا فیگور جدید رو که ترکیب دولاچنگ با یه سری نوت‌های دیگه است و باهاتون کار بکنم. و چند تا تمرین واسش نوشتم که با هم دیگه تمرینش میکنیم با همون روال قبلی، یعنی با 2 تا سرعت. یه سرعت پایین‌تر حدوداً 60 و یه سرعت بالاتر حدوداً 80. حالا من دقیقاً 60 تا 80 میگیرم، ولی حدوداً که میگم شما اگه دیدید سختتونه کندترش میتونید بکنید، یا اگر دیدید راحت واسهتون و دوست دارید سریعترش رو تمرین کنید میتونید سرعت ویدیو رو زیاد بکنید، یا اینکه خودتون با مترونوم جداگانه با سرعت یه ذره بالاتر یا پایین‌تر تمرین بکنید. اما این سرعتی که دارم بهتون میدم متداوله، یعنی عموما آدم‌ها بین سرعت 60 تا 80 رو این تمرین‌ها خیلی کیفیت مطلوب‌تری رو به دست میارن. پس پیشنهادم اینه روی اینا بیشتر تمرین کنید. خب بریم فیگور اول یاد بگیریم. فیگور اول چیه؟ یک چنگه، یعنی یه نوت چنگ که در ادامهش در امتدادش 2 تا نوت دولاچنگ اومده، یعنی یه دونه چنگ بعد 2 تا نوت دولاچنگ. خب که اول چنگه رو میزنیم طبق اون شمارش قبلی که ما هم دیگه کار کرده بودیم، یه تا بتا. چنگو که میزنیم میگیم یک، تای اول رو میتونیم نشمریم، اگر سختتون بود میتونید بشمرید، هر جفتش میشه. بعد روی و باید دولاچنگ اول بخوره و روی تای بعدش باید دولاچنگ بعدیش بخوره که میشه یک و تا. ضربا چجوریه؟ یک و تا. آرومتر. یک و تا. حالا اگه با تا بخوایم بشموریمش، یعنی 4 تاشو بگیم، میشه یک تا و تا. یک تا و تا. متوجه شدین؟ یعنی یه دونه چنگ اول میزنیم بعد 2 تا دولاچنگ. چون چنگ نیم ضربه، پس ما وقتی یک رو زدیم تا رو نباید بزنیم، روی و نوت بعدی شروع میشه، 2 تا دولاچنگ که میزنیمش. حالا اگه 2 تاش پشت هم قرار بگیره چه شکلی میشه؟ یک و تا، 2 و تا. گفتم بهتون با سرم ضربه پا رو بهتون نشون میدم. یک و تا، 2 و تا. یک و تا، 2 و تا. یا با اون یکی شمارشه با همه تاها، یک تا و تا، 2 تا و تا. میبینید فرقش با اون حالت عادی اینه که اون تای اولی نمیخوره. یک تا و تا، 4 تا دولاچنگ، انگار اون 2 تا دولاچنگ اولی چسبیدن به هم دیگه. خب حالا تمرین باش بزنیم. تمرین اولمون رو مترونوم 60 میزنم اول. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و تا 2 و 1 و تا 2 و 1 و 2 و 1 و تا 2 و تا 1 و تا 2 و 1
و دو و یک و تا دو و تا یک و تا دو و تا یک و دو و. حالا همینو با سرعت بالاتر میزنیم 80. یک و دو و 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 یک و dou و یک و تا دو و یک و تا دو و یک و دو و یک و تا دو و تا یک و تا دو و یک و دو و یک و دو و تا یک و دو و تا یک و دو و یک و تا دو و تا یک و تا دو و تا یک و دو و. برای اینکه دقیق باشه من اینجا مترونوم میذارم و با مترونوم میذارم، فقط مترونوم صدا نداره، در واقع با تصویرش خودم هماهنگ میکنم که این تمرین خیلی دقیق باشه. پس شما وقتی دارید رو همین ویدیو تمرین میکنید، اولیشون که با سرعت پایینی با سرعت 60 اون یکی با سرعت بالاتر با سرعت 80. خب بریم سراغ فیگور بعدی. فیگور بعدی معکوس همینه. در واقع تو قبلی اول یه چنگ اومده بود بعد دولا چنگ، این سری برعکسه، اول دولا چنگ بعد چنگ. یعنی اول دو تا دولا چنگ اومده که میشه یه تا، بعد یه چنگ اومده که میشه و، تاش هم نمیگیم. حالا اگه بخوایم بگیم هم اینجوری میشه یه تا و دو تا و تا، نشمردم دوباره بگم، یه تا و تا، دو تا و تا. دیدین چجوری شد؟ پس دو تا دولا چنگ اول اومده بعد یه چنگ اومده که هم میتونیم بگیم یه تا و تا، هم میتونیم بگیم یه تا و. حالا من چرا میگم اون تا رو حذف کنیم؟ چون وقتی اون رو حذف میکنیم تو شمارشمون، تو زدنمون هم بهتر متوجه میشه مغزمون. به خاطر همین یه ذره سریعتر راه میافتیم روش. یه بار با گیتار میزنم، اشنا کنید. یه تا و دو تا و یه تا و دو تا و. پس با شمارش ضرب پا. خب حالا بریم یه تمرینش رو بزنیم با سرعت پایین 60 اول. یک و دو و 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 یه تا و دو و یه تا و دو و یک و دو و یه تا و دو تا و یه تا و دو و یک و دو و یک و دو تا و یک و دو تا و یک و دو و یه تا و دو تا و یه تا و دو تا و یک و دو و. خب اینم با سرعت پایینش. حالا این با سرعت بالاش میزنیم همینو، یعنی با سرعت 80. یه نکته فقط بگم قبلش، همیشه با سرعت پایینش رو بارها تمرین کنید. وقتی مسلط شدید بیاید رو سرعت بالاش، وگرنه خیلی سخت میشه واسهتون. و اگر سرعت پایینش رو مسلط نباشید سرعت بالاش رو تقریبا نمیتونید بزنید. خیلی هم مهم نیست که حتما با چه سرعتی بزنید، موضوع اینه که چقدر تمیز میزنید. یک و دو و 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 یه تا و دو و یه تا و دو و یک و دو و یه تا و دو تا و یه تا و دو و یک و دو و یک و دو تا و یک و دو تا و یک و دو و یه تا و دو تا و یه تا و دو تا و یک و دو و. خب هر دو فیگور رو یاد گرفتیم، تمرین کردیم. حالا می‌خوایم تو تمرین بعدی یه ذره اینا رو با هم دیگه ترکیب کنیم، ولی یه ذره ساده هنوز برخورد می‌کنیم، خیلی پیشرفته برخورد نمی‌کنیم. اول با سرعت پایین میذارم 60. یک و دو و یک و دو و یک و دو و یک و تا دو و یک و دو و یه تا و دو و یک و دو و یک و دو و یه تا و دو تا و یه تا و دو تا و یک و دو و یک و تا دو و تا یک و تا دو و تا یک و دو و یک و دو و یک و تا دو تا و یک و دو و یک و دو و یک و تا دو تا و یک و دو و یک و تا دو تا و تا یک و دو و یه تا و تا دو تا و یک و دو و یک و تا دو تا و یک و تا دو تا و یک و دو و تا یه تا و دو تا و تا یه تا و دو تا و یک و دو و تا یه تا و تا دو و یه تا و تا دو تا و تا یه تا و دو تا و یه تا و تا دو و یه تا و تا دو تا و یه تا و تا دو و تا یک
تا و یک و تا دو و. خب میبینید این تمرین دیگه خیلی داره پیچیده میشه دیگه. خب با این که الان سرعتمون پایین بود، سرعت 60، خب ولی این خیلی داره سخت میشه. پس توی این تمرین حالا فعلا سرعت بالاش رو نمیزنیم، در درس‌های آینده سرعت بالای همینا رو کار میکنیم که یه ذره راه افتاده باشین اول. خب بریم سراغ تمرین بعدیمون. تو تمرین بعدی باز دوباره اومدم پیشرفته‌تر برخورد کردم. البته فیگورهای جدیدی توش نیست. با همین فیگورها یه سری به اصطلاح کنار هم قرار گرفتن‌های متفاوتی ساختن که میتونیم بگیم یه فیگور بزرگتر متفاوت رو ساختن. خب حالا اینم با سرعت پایین میزنم فقط چون که سرعت بالاش خیلی سخت میشه، اما قیافش خیلی متفاوته. دقت بکنید تو نوت میبینید که نوت‌های چنگی که با هم دیگه میچسبیدن به هم، تک تک نوشتم خیلی از جا، دولا چنگا رو جدا نوشتم. حالت‌های مختلف نوشتاری رو میبینید توش، اما شاید بعضیشون واسه جدید باشه. دقت بکن هیچ کدوم اینا الان دیگه جدید نیست. اگر 6 7 ویدیو قبلی همه رو دیدی با همین ویدیو، الان هیچ کدومشون جدید نیست، فقط قیافه هاشون جدیده. حالا بزنم متوجه میشی، توی شنیدارش میبینی که این فیگورا هموناست. خب ولی احتمال داره با قیافه‌های مختلفی پس پیش بیاد. پس همه مدلش رو باید تمرین بکنیم. خب بریم سراغ این با مترونوم 60. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 تا و 1 و 2 تا و 1 تا و تا 2 تا و 1 تا و تا 2 تا و تا 1 و تا 2 و 1 و 2 و تا 1 تا و تا 2 و تا 1 و تا 2 تا و تا 1 و تا 2 و تا 1 و تا 2 و تا 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و تا 2 تا و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و تا 2 تا و 1 و 2 و 1 تا و تا 2 و تا 1 و 2 و 1 تا و تا 2 تا و 1 و 2 و 1 تا و تا 2 و تا 1 و تا 2 تا و 1 و 2 و تا 1 تا و 2 تا و 1 و 2 تا و 1 و 2 و تا 1 و 2 تا و تا 1 تا و تا 2 و تا 1 تا و 2 تا و 1 و تا 2 و 1 تا و تا 2 تا و 1 تا و تا 2 تا و تا 1 تا و 2 تا و 1 و 2 و. خب دیدین دیگه خیلی داره پیچیده میشه. حالا پیشنهاد میکنم اگر تمرین اول و دوم مسلط نیستین هنوز، سراغ این 2 تا تمرین بعدی نیان، مخصوصا این تمرین آخر. این تمرین آخر حتی اگه واسهتون سخت بود بیخیالش شید فعلا. یه چند وقتی تمرین بکنید رو تمرین اول، بعد بیاید رو این، چون خیلی دیگه داره سخت میشه دیگه. با سرعت بالا که اصلا پیشنهاد نمی‌کنم 2 تا آخری رو تمرین بکنید دیگه. همینی که الان زدیم با سرعت 60 بود و می‌بینید چقدر گیج کننده میشه. خب همونجوری که دیدید فیگورای مختلفی تو اینجا بود که قیافش نشون میداد که انگار جدیده ولی جدید نبود. همون حالتهای قبلی بودن که به یه روش دیگه ای نوشته شده بودن. شاید سوال پیش بیاد که آیا اینجوری نوشته میشه یا فقط به همون روش نوشته میشه؟ نه، همه این مدل ها درسته. عموما البته یک روش متداول تر هست که نوتا رو به هم دیگه میچسبونن، ولی تو خیلی از نوتا حالتهای مختلفی ممکنه پیش بیاد. پس باید براش آماده باشید و تمرین کرده باشید، هم وزن و هم ریتمش و هم با قیافش آشنا باشید. ویدیو رو اینجوری که براتون توضیح دادم حتما تمرین کنید. تمرینای ابتداییشو با سرعت پایین‌ترش رو خیلی بیشتر تمرین بکنید. میتونید صدای ویدیو رو قطع بکنید، پلیش بکنید، بره باهاش بزنید. میتونید پاز کنید رو ویدیو و خودتون مترونوم بذارید تمرین کنید. هر روشی که راحت تر بود میتونید تمرین بکنید و برید جلو. فقط تنها کاری که باید بکنید اینه، تنها کار که نه، 2 تا کاری که باید بکنید اینه: یکی ضربه پا حتما بزنید، با شمارش بزنید، با شمارش تمرین کنید، خیلی این مهمه. خب و اول با مترونوم‌های پایین تمرین کنید و حتی بدون مترونوم تا سرعتتون یا کیفیت کارتون بیاد بالاتر، روونتر و راحت‌تر بشید، بعد برید سراغ بقیه‌اش. تو این چند وقتی که من نبودم خیلی واسم کامنت گذاشته بودن و ابراز محبت کرده بودن، از همشون ممنونم. ببخشید که من نتونستم خیلی وقتا کامنت‌ها رو جواب بدم و امیدوارم که از این بعد با هم دیگه باز دوباره درسای زیادی رو بریم جلو، بتونیم این ویدیوها رو بریم جلو. من خودم از ساختن این ویدیو خیلی لذت می‌برم. خب امیدوارم که واسهتون مفید بوده باشه و چیزی ازش یاد گرفته باشید. تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.